من اینجا نشستم و کسی دورو برم نیست. عزیزم رفته و دیگه ترسی باقی نیست. خطوط قطع شده و سیگنالی نیست. هیچ راهی برای خروج نیست. کیسه کیسه دورو برم، صدای گریه ها توی سرم. کیسه کیسه دورو برم، صدای گریه ها توی سرم. صدای زجی یک مادر برای از دست دادن تنها پسر. همه در حال جنگ برای زنده موندن. دنیا سکوتش سنگین، خیابونا شده سرخ و رنگین. تاریک ترین شباست، حق بشر کجاست؟ دختری شده شکسته برای لب زدن از آزادی. همه چیشو از دست داده، اما انسانیتش هنوز پایه داره. دختر کوچکی که در آغوش محکم گرفته عکس پدرشو که برای آزادی جونشو از دست داده. پسر بچه دل شکسته پای تلفن نشسته، با بغضی توی گلوش میگه اسم جاوید نام مامان منم بگو. کیسه کیسه دورو برم، صدای گریه ها توی سرم. کیسه کیسه دورو برم، صدای گریه ها توی سرم. دنیا نمیبینه دردی رو که ما دیدیم، به نظر اونها میرسه که ما یه صفحه نمایشیم. درد توی قلبمون برای اونا یه نمایشه. واقعیت رو محو میکنن وقتی که حقیقت رو بشه. نامش را درد پارسی، سالا رنج و بیزاری. دنیا فقط نگاه کرد انسانیت برای پارسی. نداشت هیچ فایده ای. میگی فرید نخور، میگی باهوش باش. من پارسیم، با چشای خودم دیدم این همه واقعیت. پس چطور جرأت میکنی بگی اینا نیست حقیقت؟ کی بود آخرین بار که قدمی گذاشتی، یا فقط داشتی پشت پوستت قایم میشدی؟ مگه یه شناسنامه به میده که تو این کنی به اونی که تو میدون جون میده؟ بس دیگه تابلوهای استاپ وارو جمع کنی، جون کسی رو سیو نمی کنی. یه حدی داره حماقت و این همه دروغ. درد پارسی رو من دیدم تو این شهر شلوغ. اگه ندیدی فرق چیه با اجنبی؟ این بحث مسخره نداره تمونی. سر آمار و عددا انسانیت فیکه و رفته به فنا. اگه مادر خودت بود بازم میکردی ادا. درد بقیه این ملت ها رو شما نکن ناس ما، که بخوای خفه کنی گریه و غم ما را. این برنامه ها مظلومی بازی ها ته دزدیه، اسمش حق بشره ولی هدف مالخوریه. مسابقه رو بذار کنار، این جنگ آزادی مردم ماست. رفتی نداره به شما
بده به بچه های ما. مسابقه نیست بازیگری، تو جمع کن، ما پیروز میشیم چه با چه بی همتون. اینو بدون که پارسی و هیچ وقت فراموش نمی کنن کاراتون رو. کیسه کیسه دورو برم، صدای گریه ها توی سرم. کیسه کیسه دورو برم، صدای گریه ها توی سرم.